آشی گوچی بودم اصلا پای رو بزنی نزدیم آه گوچه یه لعنته نون پوتا هستو نون پوتا مالی اصلا زنده سیمان نگیش مهر بیا یه ماشی هست بیا باشو بیا ایدا باش این سیده باید سرعتی دیکنی من خیلی فشنجاش بوری بیا تایتو دوش اومد ایدا نبی دانش شو سرعتی دیکن باید تاش سرعتی له ایکو بازیان به ما لونه ببینم چه بوری بازیان ساخته داشتن چیزش کجا خانه اصلا پلاسی چیزش کنه تایتو دوش اومد دیگه تعطیلی اومد شانوش یاد داشت بودی نهار هرچی خیمه سیده بسون نهار درفتیم که ساگه هستن اینکه خیمه نیستم برای؟ چی خوب؟ کجا برای من نیستم من راننده ای ریتن رنخ چیانوش برای ما هاتون ساسش نیایی خاطر میرین اساسش نیو زنده چه برای ما را با خورده باش من لیک باب رو مالم بوره و ما نونه لرده اوران چیانوش رو باید وای طرف پلاسی دیدم سر بنزین بوند مزن کوچ نقدر مری بو ماشی یاد نکن تا طرف بوند صابونه قشنگ بینه مردم چه بینه خدای ما بس مردم هرچی خاصه کش وای طرف بوند نه کارتل من نیبینی خوشی وای تا قام شیو
Yavaş değil mi? Neyse. عندك إذا نوع بجوكي فأهوما بدأ فأهوما قلت خليني يواش يواش يبرن ممكن في فايروس خاموش نفرم خطنا اتفاقی سیکو هست اصلا بحثی نیست هرچی پیام میدم اصلا سوال داره الان پیام باشیدم زنگ بزن خوش اصلا باید ساعت زنگ نیدیم الان شروع میکنم اصلا زنگ چی نده گوش مستقیم مستقیم برای فرقی اصلا برای مستقیم برای میده که اول آمد بیا بالا خالی کامل همین مستقیم برای اول دینو پرس کن همین ده معلومه اولی دینو مشکل نداره در گون ساعت مرتب منده گوزه این جنگ بیاوید
بس اما جای جلی الهی به امید تو ناامید مکن دادا خیلی خطرناکه ما راننده خوبی نیستی امید خدا حرکت سر سینه بهارم نازکی مونه آقا صحبت نکنه پسی داری دل مجبوری کنی پسی داری دل مجبوری کنی هرچی که بونه خیرم هی به ول بونه کنی هرچی که بونه خیرم به ول بونه کنی مبارک خدا جشن مبارک مبارکش باد نزل نام مهربون بهار عمرش چکوتا بود خدا جون بهار عمرش چکوتا بود خدا خب پسی یه داخل جان خوکی یا امامزاده حسن آستان مقدس امامزاده حسن دیگه باید زاده خوکین بادنده یک بریم تا هم رو ماشی ازیان نو تا بریم خلات چه خواست خب مردی سلفی بگه تا منو بگه خش منه پاچه ها شنم او رو او گوشن قشنگ بجار یه 5 روزه گوشی بابا خاموشه گوشی سپونش هم خاموشه 4-5 روزه بید من نگرانه که حیران برن هرچی تماسی گرم هرچی زنگ زنم گوشیشون خاموشه متاسفانه یه دلشوره دارم اون تا برم منم اون چی بود تا برم منم اون چیگو سشونه من مشکل چی داره هرچی پیام اون چپونم دام چپون سوال داره من هیچ جوابی نداد گوشیشون خاموشه من مجبور بیام برم منم چه خبره انشالله بریم که هیچشون هم نبود انشالله که گوشیشون خراب ولی خشو هیچشون لا لا لا
مثلا مون داخلی میره بخریم بهتر درسته منش باش نقول زنبر این چشمه چقدر کمو بیده موسیقی زیادی او طرف فکری که این طرف هم خوش سولیه اخبار رانم قدیم حدود 40-50 سال پیش دولت آرد دولتی داد مردم. بعد یه بنده خدایی داخل ایجاده میخواست به آرد به اشایر و دامداره آرد پخش کنه. الا سیما گفت مال خود نمیچه پندازم هیچی بود ایبلا سیما. متاسفانه ایره کنترل ماشینش بنز در چرخ کنترلش تیش خارج بی و ایجاده رو وزیر و داخل ته دره و کشته و بی این سنگ از این سیاد بودش بجرش این جلو نه یا نه کنزون سرش دی سیاد بود شه دیگه هرچه ایر ردی بود یه فاتحه یه چیزی سیش خونه به یاد اون مرحوم کی رو کشته و بی و به لقاء الله پیوست. انشاءالله که خدا رحمتش کنه، انشاءالله که خداوند همه ما رو بیامرزه. بگن آدم خیلی شریفی هم بید، خداوند رحمتش کنه. زون کسر ماشیشون اینگاه ماشیشون خرابه. ماشین رو خراب ببینی زمشق رکمش ایان کمیتی کنم نجرم روزات ستوره خوبی؟ خوبی؟
زحمت دانا نه با اشتیار دوی بیشمونه فقط میکنه نه که والا مهمه تاتا شو بی پنج رو زنگ نزد پنج رو بشش خاموش شد آقا ببریم ما تو برم بسیار خرافه شو کردیم ماشوش رو درست کنه هیچی بهتر انسانیان شوکی اومدی بشی تو Aynen bugün let's go dedim oyu. Çok kısa usta.
خورد مرا مجبور این خرابی یه جا بسون شامنه ما چقدر بدبختی باید بکشیم تا بیم برسیم اینو یه لقمه نونی بیاریم سیاقا هرچی ما اگه اون گلنه بفروش یه گله سونار معلم Hey! پنج روزی از زنگی نزنیم ما بودنیم ما حال مخود به چی هست 5 روز هرچی ما زنگ زنیم گوشیشون نیگه متاسم ما شاید اتفاق چیشو هست اسلام اومد کارجهل اولوه چه زندگی اولوه چه تشو داغ به زنج ایزنه هیچی با ما زنده ایم است رفتیم نون اصلا ناره او سه زنگ نیزم که نون نور خدا ما بتیری بیشتر زد به کارم به امام حسین زندگی شد تو نه ایکنی مشکل نه چی زهر مدروتی نوری منی کنه چی نفسم کارکم زمان کنیم
Federasyon Gazayı. Federasyon Gazayı. Dermek. گوشیش رو خراب نونم ناشتن خوبه گسنه ای نمورد Acho deixa eu sair sad. يا أخي كني وش كنت وانا ها سلام مفتوح عيني دار حسن نیست قلون چشم أحسن أمور مسمجة إيش هو آخر آخر در زار رو مریم سرد شو بیتون میبینه که متاسفانه گوشیش رو خراب بی میترسن نو شارژش رو کنن هر مشکلی بی حالا یانا مال اساسی مو توضیح دن یه 2 روز فکر کنم نون اصلا ناشتن مددیوم تا تماس نگرفتن واقعا خیلی ترسیدم یا خان گفتم تا بیام مثلا چه خبره شاید اتفاق خدای نکرده اتفاق بریسی شو حساب بری سامومه لا بون کلاسن کردم گفتم پس ایسه زنگمون نزین یه 5 روز سیسی تماس نگرفتیم که با چه تماس بگیریم گوشیمون خراب حالا خواه شو که نگار خوشو سالمه انشالله دی برم شو دومه کوچیکی میریم که ده نزدیک تر مونه یا چیزی خاصه نزدیک شهر والا بعضی سرما واو والا یهو شیره خیلی سرده صيدي راستی هوا چند ساعت درچه لباس جمع پوش آوردیم حالا اون زمستون همون لباس جمع نگیریم چند نکردیم
چقدر خواب چه اوضاعی بدی خدا چه اوضاع خرابی برشو بار کنه من دومه جای موندن نیسته داخل ایکو از همه چیز مهمتر فشنگه باید همیشه خیلی فشنگ داشته بود چون ایکو کلن خرس خالیه خیلی خطرناکه ببینیم همه کنه آهن ما وقتی فشنگ یوریم سی پاپا الان 70 تا آوردیم سیش مواظب خوش بود هدف ما شکار نیست هدف ما اینه که گلم آسیب نبینه خواهینه که به هم آسیب نبینه پا بیا بینی تو کیفی کنی عاشق اسلحه رو بشنی او مقوبه سوی بخیلی اورو تا حالا مرد میخون مردی رفته و داخل شنده او بیا c'est balèze si j'ai si phobie. J'ai si phobie, rien chez toi. خواهی چه بی؟ چون ایره خیلی سرده وازلین زنیم از صورتم چربه اگه ایره وازلین نزنی در عرض یه روز دو روز تمام دست صورت آنم ترکه بریم تیگله ببینیم چه خبر خیلی دلم سیگو سندل تنگو بی خیلی وقت نیمشون میخوابرم بینمشون خواهی شام نشونشو بدم کانال یوتیوب ما یه کانال اصیل اشایریه واقعا زندگی سخت اشایرین ما به تصویر کشیدیم دیگه سی مشکلاتی که پیش اومد و رفتیم دور خونه سازی و ساختمون یکم از حالت اشایری بیدن دیر رو بیدیم انشالله خونش ساخته بود همه چی درست بود البته دیگه دوست نداریم گله دوری کنیم واقعا شغل خیلی سختی خیلی بده خیلی Tit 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 tit. Tit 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 tit. Tit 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 tit. Hört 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 hört.
یعنی دیگه علف هم کمو بیده مجبورن خار خالی بخرن. یعنی الان با شاخلش خار لک کنه اوسیخ یه با کوچ کنیم. کوهستان رنگش کلن زرد بی. آخه کلیسان یقدر ناراحت و بیام و گم خدای نکرده ایست اتفاقی اساسی تو چقدر اعصابم خورده و بی ده صبح زید زان نگرفتم زین مده یا الله خوبی؟ سلامتی؟ قربونه برم گوشه؟ خیمت پگی گوشی تو که ولو بی؟ گوشی ما همون ولو بی ولده نیش؟ هر چی جشت؟ هر چی جشت دنی این گوسلی هم خواهید یا؟ این گوسلی هم خاموش بی ای داد بی اصلا هر چی خواستین زنگ بزنیم میترسین ها؟ هیچ کم ویکن نگذشت زنگ؟ ما اون رو فقط تا بسندیم یعنی که گوشی راست کردن دانتون اوزا چی ما هم دیشون خد نیاید خد نیاد؟ خد نیاد چه زنگ بزنیم ای داد درست راستش کردیم اومدیم بالا هر چیزه من هموتون هموتونی بی بادم ها؟ ای داد بلانس بخر خاطر اخه نیستو؟ خرگل همیری بین سری همیره سردن همی دوتا خر از اون سرازی رن نه؟ کسرز ایتونو برد لردگون نه قاطر را قاطر خدونو را قاطر همون خر خب ای دتایی ننی ایزا سراغشو نوری؟ نه قاطره یار گوزدی اصابانی نه چه کنیم ده انشالله چه درستی بو الان ما میگیم اساسا بار کنیم بریم الان خب چه بار شو کنیم الان اسم خرخ نیست میله خشن خلا تاپسی سیسه نی بندش ایگه خطرمونه مبند از تاپسی نگین کپخی یک کرنی محل نینه هرچی ما التماسش همین نرگل به همون خدا دل آممی سوزه تاپسین یادین روی گردی یادین نون هم خیلی نوشتی نون هم یا چه چند روز نوری درو بیشتره منه؟ اون برکویزه این چی شدی؟ برکویزه یه خورده برنجی نماز ای داد بیداد دلا نونیم چه کنی کودین شو بجردیم نونی کو طرف رن؟ سری همین ایری بیاد سری همین ری سرده هیزانی رن رو؟ حالا دوشو هم نبیشو سری برگشت من همین رو چی خرشو؟
چی پاقوتلی کنه آه. پا میشه کوالو بیمیش میشه مو بوری ولو و گونم هست میشن و رنگ نه خوش نیایه یا نیایه لاغر ضعیف این کره خب حالا اگر دونی مثلا اوضاعشو خرابه هر چیش سوایه حالا ما قاش زویده هر چیش اینه حالا بلاس با خیالخ نیستو که ما مثلا اساس برم به تا ای پاتاله لمو برم هر چیز ضعیفمو برم شون بون شو برا او رو یک کارشو کنم او رو ایشا هم امو چیگو هر چی اساس ایره نیازتونه نه برده برسی گلیسپی دم بخوام یا ایره هر چی اساس اینه بارشو کنم ای برمش طوری انا طبیعی اون شوخی بری تو؟ نه ماشون نیرم صبح تا طبیعیه صبح تا منی براس خرد کنه زونو پاقوسه نومه؟ نه چش بی؟ من از اون راستی که میرم هستی تیمرات سکنه؟ نه برده بوی را زنگ بزنی گوشیش راست کنی هیدا من ای برای کتی بزو که ورد ای زومه من جمع نیه کنه زیاد او زومه هلان کسرش برا نگاه خوبه وریزی بود نگاه خوبه دست رو ده خبره محسا چوی راسته چوی هی بنازم خرزا شیرم خب ولی رنج قوری اما نشین اشکال ناره عزیزم شوف تنمی بقام این علاقه کارت بیسته خطا گرم بگیر دست رو ده خبره محسا سرما نخری صبر سی ساده ها ده صبیره لینو صبیره خرده نی خمبره خمره نیست سیزی نیست شو ها بابره منه بدی بره یه چند تا میشل زوینه با خمو بریم شو استو باین شو باشون بوشون ماشی بریم موری باشون ماشی بریم شو مراد بابا باید چیش با اون بیا کنه خمره او چه یعنی اگر رو بدین یکی میشل الانو یا اون شو یعنی یا کلاسن بیاد سایی بخر کلاسن ناراحته که 5 روز با خانوادم تماس نگرفتم با گوشی میخواب را زنگ بزنه خانوادش ایسا نگران انسیش واپس مثلا الله هاشم نیگ آقا می چپونه بردم کو دای گلم زفتی کنه دقیقه اسراقیش بجرم مده امروز راستیتش زانه گرفتم تو حتما بابرم منم چه شونه که 5 روز نه تماسی نه زنگی چون ایران آنتن ضعیفه فقط خوش میتونن تماس بگیرن یعنی ما از اون نیتیم تماس بگیرن حتما ایر بابرن او سر او تپه که شهر لردگون بیا دیوری دکلل اینترنت تلفن معلومه بود اصلا بتونن زنگ بزنن هیچ 4 روز و 5 روز هیچ خبریشون نبیدم امروز خمومه علتی که کیانوش نامه هم عروسی دایی همسرشه عروسی بیده سیهمیو نامه خانوادن خیلی ناراحت میه که آقا با نیسان نرن خطرناک فلان و به خاطر قوتلی و کلسن مجبور بیان بیا انشاءالله هیچ مشکلی پیش نیا و یه گردیم و سالی میره ولی با باش کنم بریم داده ایره جای موندن نیست باید کوچ کنیم پیانو نه اصلا نیست عربون نیست در گوشی سیما باخم میارد نه خواه طور نیست گوشیه الان چلی خمه نونو توشه تو به نظرت ایچی نویسه تماس مزاز نیست یعنی یعنی که خط نیه شاید خطش خط سیم کارتش خراب بود سیم کارت مثلا هم یه بعضی وقتی این نوشت سیم کارت
اتصال نیبو مثلا راست نیبوه دونی کنسه ایما ما رای سیم کارت رای درستش کردیم رای حق مثلا یک کاری کردیم اینا جان دروردیم بسین شجا سیم کارت الان خوبه هی علامت فلشی اومد جفتش بوده زی تماس تماس گل ردی کنه به یه جفت گوشی خود قوتلی نیازمند با بیانس نه روسیه چهار روسیه زماسته با یه عروسی هم بی نیم شد هرچی گنه بوس عروسی گم عروسی چی منیا عروسی چی بی؟ عروسی کره آمو قوتلی هم هیچی ده چانوش گم ایان شو برگردم عروسی نام ندخم نه ده یواش روند من دیروم من دی ولی اوران ساعت ده حرکت چند آروم آروم مگه خواهی نکرده کرم بامبی اخم تین آبون بانا یواش یواش هرچی یواش بره بیا پس یه ساعت دیگه ده اومی من بندیل خدا ماشیشو خرابی اونم ماشیشو درستی بدی بله تنافی دوش نی تنافی دیشو سی خیلی ساعت دو ساعت مرودی از دوارم اومی خدمته سلام گو گوسلی رو ردین گوسه میشد با خدا خش زد با امام حسین با خدا دل آمیسوزی با خودم هر چی یا شیگان گوش نیست خدا شاهده هیچ سودی از این گل آیدی ما یعنی به این نمچ قسم ایشان که مثلا بیکار نیستین یا مثلا میرسین این گوسنگل درآمدی سیشا اصلا ناره اصلا چنده یو میخوام سال همین مباتو نبیام با قرآن قسم هیچ سودی سیشا ناره Okay. سرونه توی زنگی یکی درین بین ازید گوشه المخرابه خدا غذاتون که مثل روشن که تا گوشی هم میگه نشاکی بیا تو بخ بره اینه را توشی کنی بیاده بیا شما چه بیا سی تو بخور گوشت مخ بخوریم سی تو یکی دیگه برا تو بیا دیگه تمام خلاصه مشو راسته ما کوتاه کنم همه آرجه بحثه بیان از این شانسلیش یکیش واز بی نام برند همه آسایی اصلا مشتری ناکوی نشواز اومن بخت خود یارتون ران داخل نه رای پز نه رای پیل سیل پیاچو چون حالی موبی که در بعد تلی گیر کردم که نونه اصلا نونستن سه ماشی هم ناش و قیچی سریزی هیچی ماشی خرای دار هرچی کانی که قیچی ای سال منه بربری که نایه بلاخ خوبیه یه هفته سر بربری که اون سیده اومه
سربازا اینا لیتورین سربازا نیمه انتظامی که اولی از سور شکنن سرشونه این نبرشته کش نبرشته یکی بشونه خوب این انگشته دیگری این دوتا نبرشته همون هم بیا بومونش بود کسه بوش بیا حالا صدا زی میلن بخره و چیه غیر اعصابون خورده ایمان ناشتان نخرید من ماشی یکی دسته نونی گرم زدیم چه هم میگه میگه دست همه نونت بکی خرید عادت خیلی سه روز نون نوشتی نونه که دیگه انگار دنیا ندان بلکه دنگیشی دارم واقعا پیاز داریم هوا به شدت سرده چه سنه خوری خوسته داخل چپه پاپا گوشی تنده راست کردم سیم کارتت خرابی بی سیم کارت خمه بسومنش با سیم کارتمو فعلا لذت بوه حالا فعلا با اینکه زنیم تا یکی یه خطی سرمه تا فاطمه بگم درست شکنم نه گوشیت هم مشکل داره یه چیز نوستید شیش تا هم بود جمعه زومیت بشمار چند تا ستا جمعه گوشی چلسه نه گوشی شو بلوچه ای سونوسی شو دو تا گوشی سونو با خطی بمونه تا وقتی خط بیار راست باش تمام